خب حمزه پسرم که جوونه، زود جوش میاره و احساساتی، اما شما که آدم عاقلی بودین آقا رسول، شما چطور شده؟ چرا این کارو کردین؟ ببینین رسول من که میگم دوباره با نوید حرف بزنین. شما بهش بگین که در کنار اون چیزایی که وعده دادین یه موتورسیکلت هم میدین. ببینید شما بهش بگید داداش ناتنیش که توی مسیر سخت کمکش نمیکنه، توی مسیرهای سخت موتور بهش کمک میکنه، مگه نه؟ چرا چیزی نمیگین؟ منتظرم ساکت بشی. من چطور ساکت بشم؟ داشتیم از دردسری به اسم حال خلاص میشدیم، خدا وسیله‌ای رو فرستاده بود، اما این غیرت بیجای شما پدر و پسر همه چی رو نابود کرد. منظورت از غیرت بیجا چیه؟ منظورت اینه که ما بیشرمیم، بی غیرتی مره؟ خانواده ما رو تحقیر کرد، به سختی خودم رو کنترل کردم. پس الان اون حاله رو چی کار کنیم؟ هیچ کار نمی کنیم. چی کار کنیم؟ همونطور که قبلا بود الان هم همونطور میشه. الان هم همینطور میمونه یعنی چی؟ شما فراموش کردین که به خاطر اون خواستگار تو اون اتفاق افتاد. از این به بعد بیشتر حواست باشه و دقت کن. نفیس بپرسه چه جوابی میخواین بدیم؟ چه جوابی میدیم؟ اگه بپرسه همونو میگیم. هرچی اتفاق افتاده رو میگیم و تمام. این که تقصیر من یا کس دیگه ای نبود. بذار اون دختر تو اتاق مامان بمونه. مامانم همش دلنگران اونه. اینطوری اونم از دستش راحت میمونه. در ضمن مامانم همیشه مریضه و حالش بده. اینطوری حال حواسش هست، وگرنه مجبور بشی پول خرج کنیم و پرستار بگیریم. بازم مثل این دختره تو فیلم نشسته و سجاده باز کرده نماز میخونه. تو داری چی کار میکنی ها؟ چیزی نه، اون حاله. خب پس بهتره برید داخل. اون بیچاره حتما ناراحته دیگه. برو داخل. نه حاله ناراحت نمیشه، حالا هر اتفاقی که میخواد بیافته. چرا حالا نباید ناراحت بشه؟ مگه انسان نیست؟ احساسات نداره مگه؟ منظورم اینه که اون عادت داره خودش گریه میکنه و خودش آروم میشه. چی داری میگی رومی؟ الان داره چی کار میکنه؟ داره گریه میکنه؟ تو دستشویه. من برم؟ همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.